پوتین مهلت قانونگردانی فعالیت مهاجران را دراز کرد. پرزیدنت روسیه ولادیمیر پوتین مهلت به رسمیت درآوردن حجت‌ها و قانونی گرداندن فعالیت شهروندان خارجی را در فدراسیون روسیه دراز کرد. قبلا پرزیدنت روسیه فرمانی را به امضا رسانیده بود که طبق آن تمام شهروندان خارجی که به طور غیر رسمی در فدراسیون روسیه کار و زندگی میکنند باید تا سنه 30 اپریل سال 2025 فعالیت خود را قانونی گردانیده حجت‌هایشان را به ترتیب می‌درآوردند. با سبب زیاد بودن شماره شهروندان خارجی که بدون حجت‌های ضروری در روسیه زندگی میکنند، طبق درخواست بعضی کشورهای آسیای میانه، پرزیدنت روسیه مهلت مذکور را تا سنه 10 سپتامبر سال 2025 دراز کرده است. شهروندان خارجی که از جمله مهاجران مهنتی که تا سنه 10 سپتامبر سال روان حجت‌های خود را به رسمیت نمی‌درآورند، از قلمرو این کشور اخراج کرده می‌شود. پاردیفن هاب هنگام درد سر، درد باهو و دندان‌ها توصیه داده می‌شود. پاردیفن از شرکت وگا فارم. پاردیفن هاب را از داروخانه‌ها پرسان شوید.